تردید نکنید آقای پژمانفر، تذکر ثبت میکنن، جوابتون رو میدیم. اینکه فریاد میزنید میاد اینجا کار درستیه. مجلس که فقط با شما تشریف ندارید، آیین‌نامه داره، تذکر دارید به ثبت کنید. چون عادت کردید با فریاد کاراتون جلو ببرید. بشینید مثل بقیه. بفرمایید. توهین نکنید. دیکتاتوری یه چیزی یاد گرفت. دیکتاتوری شما هستید تو کشور این بساط رو انداختید. بفرمایید آقای انصاری. بفرمایید شنید مطابق آیین‌نامه جوابتون میدید. بفرمایید آقای انصاری صحبت شما. بفرمایید. تریبون یه طرف شمایید که همه تریبونا دستتونه، هرچی خواستید به همه میگین، کسی هم بهتون هیچی نمیگه. تو این مملکت اینجوری شده، 4 نفر اینجوری حرف میزنن، بقیه با تسلیمشون باشن. حالا ما چیزی بهتون نمیگیم که زبون دارم اینجوری به همه هر چیزی دلت خواست گفتیم. من واقعا متاسف هستم که جناب عالی فرمایشاتی رو در صحن علنی مجلس فرمودید که شاید رادیوهای بیگانه همین مسائل رو به این راحتی نمیتونستن بگن. شما به یک نماینده مجلس که در قانون جمهوری اسلامی از حق قانونی خودش میخواد استفاده کنه اینجوری وارد میشید و این مسائل رو مطرح میکنید. شما اصلا اجازه ندادید مسئله مطرح بشه. اتفاقا تریبون دست ما نیست که ما برای اینی که بخوایم حرفمون رو بزنیم باید اینقدر داد و بیداد بکنیم و بلند شیم برای انجام وظیفه نمایندگیمون اینجوری وارد بشیم. تریبون دست بنده است آقای دکتر یا دست شما؟ 10 سال اخوی شما رئیس قوه بودن، 7 سال شما رئیس مجلس هستید، 12 سال شما رئیس مجلس هستید. تو میدون سید اسماعیل هم میگن بینش دیدگاه شما و آقای روحانی فرقی نمیکنه، یعنی همه مملکت در 3 قوه دست شما بوده. تریبون دست ماست یا دست شماست؟ ما الان حرفمون اینه که ما یه سری مسائلی داریم که طبق روال وظیفه قانونیمون ما میخوایم این مسائل بگیم. شما از وظیفه قانونیتون که قسم یاد کردید اومدید پشت این تریبون، که قسم یاد کردید آیین‌نامه رو رعایت بکنید، آیین‌نامه رو زیر پا میذارید. من برای این دارم بلند شدم این موضوع رو مطرح میکنم. ما دیکتاتوریم یا این نوع مدیریتی که اینجوری باعث میشه که هیچ کسی نتونه از وظیفه قانونیشون انجام بده؟ اگر اجازه میدادید تو این مجلس حرفهایی که گفته بشه مردم به عنوان اعتراضات غیر قانونی تو خیابونا جمع نمیشدن. من چند بار به شما عرض کردم عامل بسیاری از مسائل همین هستید که تریبون ها رو بستید. مردم نماینده ها به عنوان نماینده مردم نتونستن مسائلشون رو پشت این تریبون بگن. وقتی مردم این حس رو کردن که یک نماینده حرفهای اونها رو نمیتونه مطرح بکنه، 180 تا نماینده نمیتونن مسائل رو مطرح بکنن، گفتن پس بریم تو خیابونا حرفامونو بزنیم. شما تریبون ها رو بستید، شما باعث این بی‌نظمی ها شدید، شما باعث شدید که رادیوهای بیگانه زمینه براشون فراهم بشه که به نظام حمله بکنن. ما به کجا این نظام صدمه زدیم؟ ما تو این چارچوب این نظام اومدیم حرفهایی که لازم بوده مسائل رو مطرح کردیم. ما شما رو دعوت به صبر میکنیم. شما از چارچوب نظام سعی نکنید با حرفهایی که دیگران بهتون میزنن از نظام خارج بشید و حرفهایی که رادیوهای بیگانه هم جرأت نمیکنن به ما بزنن شما بزنید. آیا نمایندگان در اینجا اگه بخواستید حرفی بزنید ما مانع شدیم؟ یعنی شما اومدید حالا شما نکاتتون فرمودید دیگه، شما خواستید مطلبی بگید ما مانع شدیم، الان پشت میکروفون صحبت نمی کنید. بنابراین این حرف که دقیق نیست و اینا رو رادیوهای بیگانه میان استفاده میکنن، میگن مجلس اینطور. این که فرمودید اختیارات مجلس رو بردید جای دیگه، خودتون که میدونید این تدبیر رهبری بود. من بردم رهبری در مورد شرایط فعلی تحریمی، گفتن این شورا تشکیل بشه برای موارد تحریمی تصمیم بگیر.
حالا اینو به من نسبت میدید. ایشون فرمودن رئیس قوه مقننه باشد و اگر نمیفرمودن منم شرکت نمی‌کردم. بنابراین چرا میگید کردید؟ من کردم. این که نگاه میفرمایید کشور دست شما هاست، کشور دست مجلسه، کشور دست دولته، مجلس که یک نفر نیست. خب شما تصمیم میگیرید من یک نفر از شما هستم، فرق نمیکنه، نماینده تر چه نیست میشه. این که میگید شماها اداره میکنید، خودتون با این حرفاتون مجلس رو داره خراب میکنید. یعنی 3 تا قوه نشستن خودشون تصمیم میگیرن، مجلسی نیست، قوه قضاییه هم نیست، قوه مجریه هم نیست. اینطور نیست تو کشور. کشور ما مردم سالاری درش هست، ولی فقیه در رأسش هست، تصمیم میگیرن. قوه مجریه تصمیم خودش میگیره تو چارچوب، قوه مقننه تصمیم خودش میگیره. بله رایزنی میکنه. حالا این طرح ممکنه تو نمایندگان نظرات مختلف هم وجود داشته باشه. ما یه دفعه رد کردن، حالا به دلیل شرایط حرفی تایید کردن. مجلس تصمیم گرفت. اینکه دیروز آقای حاجی بابایی هم میگن من از اینکه تمسخر کنن مجلس رو در یه رسانه ناراحت بودم. مجلس پایگاه دموکراسی است. اینکه بخندم به مجلس اینو نپذیرید. اما اگه میگفتن علی لاریجانی مرتب تو رسانه ها راجع به من صحبت میکنن، حرف میزنن، من جواب میدم؟ جواب نمیدم. بگید این حرفایی زدن، من یه موردش جواب دادم. ولی وقتی راجع به کیان مجلس صحبت میکنن، به اون الفاظ رکیک رو راجع به مجلس به کار میبرن، حتما باید دفاع کنیم. نه من، همه شما باید دفاع کنیم. این اصل مجلسه. وگرنه من الانم به شما میگم آقای پژمان شما برادر عزیز ما هستید، من نمیخوام اصرار کنم. ملت ها از استکبار جهانی به سرکردگی آمریکا باعث رسوایی و خنثی شدن پی در پی توطئه‌های آمریکا در جهان شده است. دونالد ترامپ جهت خروج از انزوای سیاسی و اعاده حیثیت از دست رفته خود به ترپنده‌های مختلف متوسل شده و با شعار دفاع از آزادی و حقوق بشر در پی بفرمایید آقای ادامه بدید. بفرمایید آقای. بعد از نطقشون شما بفرمایید آقای. بفرمایید آقای حاجی. بعد از نطقشون آقای حاجی بعد از نطق ایشون شما تذکرتون رو بدید. شما بفرمایید آقای. اسمشون چیه؟ اجازه صحبت کنه آقای دکتر. بفرمایید. اسم ایشون چیه؟ من یادم. بفرمایید. اسم سخنران چیه؟ آقای وحدتی بفرمایید. آقای پژمان بفرمایید سر جاتون. آقای وحدتی بفرمایید سر جاتون. آقای رئیس نظم جلسه رو به رأی مردم، به رأی مجلس احترام بذارید. آقای وحدتی بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. بفرمایید. با درود و سلام به رهبر معظم انقلاب اسلامی و ملت شهید پرور ایران و ملت فهیم بستان‌آباد و تکمداش. امروز افزایش آگاهی و شناخت ملت ها. آقای وحدتی لحظه آقای وحدتی صبر کنید. لطفاً همکاران این جلو خلوت کنید. عزیزان همکار. آقای حاجی شما هم تذکرتون رو بفرمایید. آقای حاجی. آقای رئیس نظم جلسه رو آقای وحدتی اجازه بدید این نصف رو انجام بشه، تذکرم انجام میشه. آقای وحدتی بفرمایید. دوستان این جلو خلوت کنید، ایشون نطقش رو انجام بده لطفاً.
بعد تذکر هم انجام میشه. تذکرشو بدید بعد. آقای وحدتی بفرمایید. این نطق انجام بشه، تذکرم از آقای رئیس میخوایم که انشالله انجام میگیره. همکاران این جلو سر صدا نکنن، تذکر هم انجام میشه بعد از نطق ایشون. آقای وحدتی بفرمایید. آقای وحدتی بفرمایید. لطفاً خلوت کنید جناب آقای وحدتی بفرمایید.